همه دوستان عزیز سلام عرض می کنم و تشکر از این فرصتی که بتوانیم چند کلمه راجع به داستانهای دکتر اکرم عثمان صحبت بکنیم. البته اشتباهات زبانی و لفظی مرا با بزرگوریتان ببخشین. من سالهای زیادی با داستانهای دکتر اکرم عثمان همسفر بودم و واقعا از خواندن داستانهایشان لذت میبرم. نویسنده در عوض مفکوره عمیق فلسفی و درونگرایی بیشتر در مورد مسائل روزمره زندگی مردم عام و تام افغانستان می نویسد. خوب یاد می آید روزی با همکارم وقتی مشغول خواندن داستانی بودیم، همکارم لبخنده گفت ما خودم در این داستان می بینیم. و می تونیم بگیم ادبیات یا داستان نویسی از یک طرف تفریح است و همچنان هنر است. بعضی داستان نویسندگان میخواین درس بتن یا تعلیم بتن و از طرف دیگر به نظر ما داستان همچنان بیانگر فرهنگ است. و یک موضوع مهم روزمره که ما در فرهنگ های جمعی میبینیم تلاش برای به دست آوردن عزت و اجتناب از شرم میباشد. و بدون اینکه واژه‌های عزت و آبرو زیاد استفاده می‌شوند، این موضوع تقریباً در تمام داستان‌های دکتر اکرم عثمان نهفته است. من می‌خوایم در این سخنرانی مختصر همین موضوع را مورد بحث قرار بدیم و همچنان در لابلای صحبت خود یک کمی به کتاب جدیدم به سوی عزت واقعی و به انگلیسی میگیم Towards True Honor مراجعه خواهد کردم. در این کتاب که تازه از چاپ برآمد، البته به زبان انگلیسی و امید است که چند ماه بعد هم به زبان فارسی چاپ خواهد شد در کابل افغانستان، موارد عزت و شرم به طور مفصل بحث میکنم و از خود میپرسم که آیا چگونه یک شخص میتونه صاحب عزت واقعی و سالم شود. پس پیش از اینکه میخوایم به چند داستان دکتر اکرم عثمان اشاره بکنم، باید از خود سوال بکنیم عزت چی هست؟ البته هر واژه مثل عزت و آبرو و احترام، نام و نشان، نام نیک، شرافت، ناموس، حیا و غیره و غیره، هر کدام از اینا ابعاد خود را از این پدیده بیان میکنند. ولی بسیار خلاصه عزت و آبرو به معنی داشتن ارزش و حیثیت می باشد. شخص با آبرو در بین مردم خود سنگین و مطرح است. او مردمدار است و دیگران به او توجه میکنند و چنین شخص مورد احترام مردم است. عزت به معنی داشتن نام در جمع یا در ملای عام می باشد و نکته مهم این است دیگران درباره او چی فکر میکنند و چی میگویند. البته همه ما چقدر لذت میبریم وقتی که ما کلمه آفرین را میشنویم، مخصوصا از بزرگان، احساس میکنیم که ما تایید میشیم. پس ولی بالاتر از این همه نام نیک ببخشین. با این حال نام نیک با مرتب بالاتر از نام خود فرد می باشد. فرد باید نگران آبروی خودش باشد، زیرا او و آبروی خودش به یک فامیل و خویش و قوم تعلق دارد. قبل از اینکه یک شخص برای خودش آبرو به دست آورد، او آبروی خانوادهش را در دست دارد که باید آن را حفظ کند. یعنی نام یک پدیده جمعی است، نه فقط فردی. پس سوالات مثل پدرت کیست و از کجا هستی در دنیای عزت و شرم رایج و معمول هستند، چون عزت با گروه و جامعه وابسته است و کسی که هیچ پیوندی نداشته باشد در نتیجه به اصطلاح انسانی بیرگ و بیریشه است و لذا نام و نشانی ندارد.
نویسنده دکتر اکرم عثمان از بیریشه بودن را در داستان کوته با همین عنوان از بیخ بوته بازتاب می دهد. شخصیت اصلی داستان نامش نبی است. جوانی بلند قامت و زیبا بود و با دیگران رویای خوبی داشت، ولی بیکس و کوی بود، زیرا خانواده نداشت. نویسنده این مفکوره اجتماعی را به صورت غیر مستقیم نقد می کند که اگر کسی بخشی از یک گروه شناخته شده نباشد، پس او یک شخص بیکاره و به درد نخور محسوب می شود. در صحبت بین خلیفه غیاث که صاحب یک چایخانه است و نبی ما چنین می خوانیم. خلیفه میگه وطندار شیر از کجا هستی؟ نبی جواب داد از بیخ بوته. مزدوران می چایخانه ابلهانه هر خندیدن. خلیفه گپ نبی را به ریشخند گرفت و گفت خو از بیخ بوته؟ از بیخ کدام بوته؟ نبی با لبخند جواب داد از بیخ جارو بوته. خلیفه گفت شکر خدا که به کس و کوی نیستی. در کجا که جارو بوته نیست دنیا را جارو بوته پر کرده. نبی جواب داد هان میفهمم، ما کس داره به کس هستم، مثل جارو بوته که به قدر و خودروی و خار چشم مردم است. خلیفه خندش را خورد و فهمید که گپهای نبی از بی عقلی نیست و با همدردی ازش سوال کرد وطندار ننه و بابت زنده هستن؟ نبی از قول مامایش قصه کرد که مادرش سرزا یعنی زایدن مرده است و پدرش که عاشق مادرش بود پس از ماه دقمرد شده است. در این داستان نبی تلاش کرد تا قدر و شخصیت را حاصل کند. با این منظور او پیش خدمت یک خانواده با اصل و نسب شد که به نام و نشان نیاکان خیش افتخار میکردند. حالا نبی بیریشه با یک شجاره خانواده اصیل پیوند خورده بود، ولی نبی به تدریج متوجه میشه که عزت واقعی بسیار عمیق‌تر از لاف زدن گذشته های ناحق است. پس میبینیم که نویسنده روش طنز را استفاده میکند تا خواننده بتونه زود این نقد را بپذیرد و نویسنده در چندین داستان مثل میان رو، آن بالا و این پایین و مغز متفکر خانواده اشخاصی را به طنز نیشدار مورد انتقاد قرار می دهد که برای کسب شهرت و یا مقصد خودخواهانه خود را می فروشند. ما می بینیم آنهایی که در تلاش پرستیژ ناحق و یا عزت کاذب می باشند زندگیشان پوچ و هیچ است و به اصطلاح تشت رسواییشان بالاخره از بام میافتد. در بعضی از داستانهای دیگر طنز نویسنده نرمتر است. دکتر اکرم عثمان دوست دارد قصه های عاشق و معشوق و عاشق شدن را بیان کند و اینکه چگونه عاشق در تلاش معشوقه بیاب میشه و نمیدونم شاید از تجربه خودش باشه یا از تجربه دوستایش باشه. و در داستان آنسوی پل آنسوی دریا بچه های منطقه خرابات و شوربازار موضوع عشق را به تمسخر می گرفتن، خودشان کاکه می دانستن و هر که به دیگری دل می بست بلنده باز و زنکه باز مشهور می شد و حالا شخصیت اصلی داستان خودش در دام عشق افتاده بود و حسرت عزت و آبروی برباد رفتهش را میخورد و میگفت اگر پای ما از گلم درازتر نمیکردم اکه رسوا نمیشدم. در داستانهای دیگه مثل نکته نیرنگی و نازی جان همدم من همان موضوع را هم مشاهده میکنیم. ولی عمیق‌تر از این چیزا عزت هم ارتباط داره با احساسات و ضعف و شکست. یک ضرب مثال فارسی میگه مرد آن است که بدنش را راست میگیرد و زبانش را نگه میدارد. در دنیای عزت و شرم
خصوصیات مانند شجاعت، سخاوتمندی و کامیابی اصول اساسی می باشند. ما از داستانهای پهلوانان لذت میبریم که به شرایط سخت و خطرهای زیاد مواجه میشوند و برای رسیدن به هدف عالی و شریف متحمل درد میشن، ولی آه و ناله نمیکنند. با این حال گاهی اوقات از خود میپرسیم که در درون چنین شخص چی میگذارد؟ آیا یک شخص با عزت و آبرو میتواند شکست را برای خود بپذیرد؟ آیا میتوان ضعف را با عزت درآمیخت؟ دکتر اکرم عثمان این بحران را در داستان بسیار مشهور که همه ما شما فکر میکنیم خوب بلد هستیم به نام مردار قول است به تصویر کشیده است. شخصیت اصلی شیر ناخواسته در دام برادرخوانده با خانواده میفتد که دخترش را دوست دارد. این بدان معنی است که طاهره خواهر او می شود. شیر مجبور میشه عشق خود را به او انکار کند، زیرا به حیث یک جوان با وقار هرگز نمیتواند قول برادری را بشکند. در عروسی طاهره که او را به یک پیرمرد دادن، شیر دردش را پوشانده و ما میخوانیم شیر در آن شب چندان انگشت های دستش را جوید که خون جاری شد، اما دست از پا خطا نکرد و بی خود نشد و هیچ کس نفهمید که در آن شب بر او چی گذشت. ولی طاهره آهسته آهسته از شیر رهسپار خانه حاکم سالخورده و چاک شد که شکمش از بینیش بالا پریده بود. بله، شیر مردانوار سر قول خود صادق ماند و قلبش را زیر پا گذاشت، نه قولش را. عزت پیروز میشه، ولی با چی بهایی؟ شیر در تلاش این که یک نماد قوی باشد خود را قربانی کرد. و شاید هم میتونیم بپرسیم آیا شیر صادقانه با خودش رفتار کرده است؟ و یک سوال دیگه، محمود که برادر طاهره است به خاطر عزت خفه است از شیر، ولی او را با یک پیرمرد میده. آیا این عزت است؟ این هم یک سوال است که میشه بیشتر در موردش صحبت بکنیم. سوال اینجاست که یک قهرمان با عزت که در ملای عام زندگی میکند، آیا او میتواند خود را دیده و دنیای درونی خود را تجزیه و تحلیل بکند؟ اگر تمام هدفش نگه داشتن عزت خودش است، او چگونه میتواند احساسات خودش را ببیند و خود را بیازماید؟ این موضوع همچنان به مسئله صمیمیت بین زن و شوهر ارتباط دارد. حس مردانگی یک مرد او را مجبور می کند تا هر گونه درد، ضعف یا شکست را بپوشاند. لذا مردانگی او به نوع حجاب و یا پوششی تبدیل میشه که دنیای درونی و احساساتش را پنهان کند. برایش سخت است که در برابر همسرش آسیب پذیر باشد و زن و شوهر هر دو احساسات خود را از یکی دیگر پنهان میکنند. در داستان وقت گلها نی میکنند که هم باز یک داستان خیلی مشهور است، اکبر یک جوانمرد معروف در شهر کابل می باشد. او توسط والی بیرحم موظف به انجام مأموریت خطرناک میشه. والی از احساس جوانمردی اکبر سوء استفاده میکند. اکبر همسر غمگین و فرزند 3 ساله خود را ترک میکند، ولی نمیتونه با آنها بگوید که چرا و به کجا میره. او در یک جهان دیگر زندگی میکند و او نمیتونه احساسات خود را با همسرش در میان بگذاره. پس اکبر قربانی حس مردانگیش میشه. ادبیات شناس ایرانی فرزانه میلانی
در کتاب Veils and Words یعنی حجاب ها و واژه ها مردانگی را چنین نقد می کند. آنها برای مردانگی خود سد محکم با مانند حجاب در اطراف خویشتن می سازند. از این گذشته انتظار می رود که مرد واقعی خوددار باشد، مسئولیت خود و محیط پیرامون خود را به عهده بگیرد، جدی، کاملا تشریفاتی و بی‌اعتنا باشد. گریه کردن و احساساتی شدن کار زنان و دختران کوچک است. در چنین حالت زن و شوهر هر دو در تنهایی خود حبس می شوند و قادر به درک یکی دیگر نیستند. خب دوستان عزیز، من فقط چند داستان دکتر اکرم عثمان را به صورت خیلی مختصر مطرح کردم و میتونیم بگیم که بیشتر داستانهای نویسنده بازتاب از این مسئله عزت و شرم می باشند. از یک طرف اشخاصی را میبینیم که برای نفع خویش از این انگیزه بسیار قوی سوء استفاده میکنند، ولی از طرف دیگر و به نظر من این داستانها خواننده را وادار میکند که در زندگی خود سوی عزت والاتر قدم بردارد. بدون شک میتونیم به این نتیجه برسیم که داستانهای دکتر اکرم عثمان درسهای عمیقی از جامعه شناسی، روانشناسی و روابط بین افراد می باشند. تشکر بسیار زیاد از توجه شما.